بسم الله الرحمن الرحیم و صلی الله علی محمد و آل طاهرین. در حضور عزیزان و سروران گرامی هستیم با آخرین مجلس از مجالس سبعه مولانا، المجلس السابع من فوائده استغفر الله فینا نعمت مواعده، مجلس هفتم از فواید آن، از فواید و فائده های مولانا که بهره مند سازد خداوند و مستقر سازد خداوند در میان ما نعمت مواعد و سفره های را. مواعد جمع مائده است. می فرماید الحمدلله الذی سیر نفوس العارفین طائرةً فی مطار امتثال امره و زجرها بنهیه عن المعاصی فانزجرت عنها بذکره. خب با تحمیدیه شروع می کنند مجلس رو و می فرماید الحمدلله الذی حمد، تمامی هم برای خدایی است که سیره یعنی گردانید، تبدیل کرد. یک سیره هست با سی به معنای سیر و راه رفتن، یکی با ساد هست یعنی برگرداندن و گرداندن و چیزی را از حالت قبلی به حالت دیگر برآوردن، چیزی رو از حالت بلقوه بلفعل در آوردن، از بلقوه به قوه دیگر وارد کردن، از فعلی به فعل دیگر در آوردن رو در اصطلاح عرب سیره میگن و سیرورت هم به همین معناست، یعنی چیزی از قوه به فعل بیاید یا از قوه به قوه دیگر و یا از فعلی به فعل دیگر در آید. می فرماید که حمد مخصوص خداوندی است که نفوس عارفان، نفس‌های عارفان را مسیر فرمود، یعنی مبدل فرمود، تغییر داد و به وجهی قرار داد. چگونه قرار داد؟ طائرةً فی مطار امتثال امره. خداوند نفوس، نفس‌ها و جان‌های عارفان را طائره یعنی پرواز کننده، طائر و طائره معنی پرنده هم هست، طائرةً پرواز کننده فی مطار امتثال امره، در مطار و پروازگاه امتثال و پذیرش و اطاعت امر خود قرار داد. اکنون در کشورهای عربی فرودگاه رو مطار میگن، مطار یعنی جایی که محل فرود، محل صعود، به اونجا میگن، به فرودگاه میگن مطار. اینجا میفرماید که حمد و سپاس خداوندی راست که جانهای عارفان را در پروازگاه امتثال و اطاعت امر خود پرواز داد، یعنی جایی رو برای اطاعت امر خود قرار داد و جانهای عارفان رو در آنجا به پرواز واداشت. امتثال مشهور از امتثال امر، یعنی که قبول امر و اطاعت امر. امتثال معنای اطاعت کامل و اطاعت محض و اطاعت همه جانبه از یک مسئله است. خب هم خدایی راست که نفسها و جانهای عارفان را در جایگاه پرواز امتثال امرش پرواز داد،
و زجرها به نهی عن المعاصی و باز داشت. زجر همان زجر است، فلان کس را زجر داد، در زجر است. زجر یعنی راندن، کسی را دور کردن به مفهوم واقعیش. و زجرها یعنی دور کرد آن را، آن نفوس را، به نهی عن المعاصی، با نهی خود از معصیت ها و از گناهان دور کرد. یعنی نفوس عارفان فراتر از معاصی هست. یک نقطه خیلی مهمی هست، عده‌ای که حال و هوای عرفان ندارن، عده‌ای که همینطور بنابه تعبیلات و توهمات خود گمان میبرن که در راه عرفان هستن، این اشخاص که ما مکتب‌های عرفانی، مکتب‌های نزولی داریم که اینها به نام عرفان رو برای خود نهادن، اینها میگوین که لازم نیست شما هیچ کاری انجام بدهید، در این عرفان ما شما هیچ کاری لازم نیست انجام بدهید، نه امر الهی، نه نهی الهی، اینها مهم نیستن. مهم چیست؟ مهم این است که شما وارد حلقه ما بشن، وارد جرگه ما بشن، بیایید با ما دست بیعت بدهید، بگید که من با شما هستم، این کار تمامه. این یعنی ملعبه، یعنی مزحکه، یعنی مسخره. کجای عرفان؟ کجای عرفان است که فقط شخص بیاید با دو سه تا کلاس که میرود، دو سه ترم که میرود، در حتی پنج جلسه، شش جلسه، یه چند هزار تومنی بدهد به عارف شود، دیگر با دیگران هم اصلا فاصله ایجاد میکنن، میگر با ما خودمان مثلا چه هستیم و در چه فازی هستیم و ما خودمان نمیدانم، تشعشعات میدهیم، جلوی تشعشعات رو میگردن، مزخرفات و بیهوده و ترندیاتی که تحبیل انسان‌های ناآگاه نادان میدن. شما نمیدانن پرافکنی میکنی، فلان میکنی، اصلا این بیچاره ها معنی پرافکنی را نمیدانن، معنی اینها را نمیدانن. اینها در عرفان به مفهوم تخلیه روح هست، آن مواردی دارد، انسان باید 10 سال زر بکشد تا اینکه به آن برسد، 5 سال باید ممارست کند، تمرین کند تا به جاهایی برسد. همینطور میآیند، شما 4 ترم 5 ترم رفتید در جایی که سخنان مسخره بیهوده بیخودی رو بیان میکند، بعد به شما دیگر رسیدید. این بیچاره مشکل پیدا میکند، گمان میبرد واقعا در راه عرفان است، توهم میکند بیچاره که در راه عرفان است. چه نتیجه چه میشود؟ نتیجه این میشود که ما سیر عارفان باسر الله داریم، در حالی که اینها هیچ از عرفان نمیدانند و هیچ تجربه عرفانی هم ندارند، همش توهمات است، تخیلات است. اگر انسانی هم با استعداد باشد، اینها رو در ذهن خودش به یک نحوی سامان میدهد و به هر حال مشکل بسیار نیست. حال نه تنها این، عرفان های دیگر که اصلا عرفان نیستند و نام عرفان بر اینها گذاشتند و سخنانی میگن که ضربه ها و لطمه های فراوانی میزنند. شنیده از یک چیزی که مثلا شما خلصه داشته باش، خلصه روشی دارد، اگر انسان روشش را بلد نباشد در عرفان به دیوانگی میکشد، دوچار اسکیزوفرنی میشود، دوچار هزار تا بلا میشود. ما که نمیدانیم با ارتباط با غیر ارگانیک ها و به قول من ارتباط با اجنه خودشان جلزده هستند، می آیند شخصا به چیزهایی رو مشاهده می کند، گمان می برد که حقیقت این هست. اینها همه آداب دارد، اصول دارد. انسان اگر با علم به سراغ اینها نرود، البته دیوانه می شود، البته مشکل روانی پیدا می کند. خب این ها اتفاق می‌افتد. یکی از حالا این اشکالات دنیایی است که اینها ایجاد می‌کنند، مهمتر از اینها اشکالات محتوایی است. عرفان بدون عمل به دستورات و اوامر الهی و بدون تناهی و خودداری از
نواهی الهی ممکن نیست. این توهم است، این خیانت است. قدم اول عرفان این است که انسان به همه اوامر شرعی عمل کنه، به همش، نه ادعی، نه آنچه که دوست دارد، نه آنجا که میپسندد، آنجا نمیپسندد، به همش، به همه اوامر الهی باید انجام دهد بدون کم و کاست و از تمامی نواهی الهی، از تمامی نهی‌های الهی دوری کنند. اوامر و نواهی، آنچه که در شریعت گفته است، این حداقل عرفان است، ولی حداقل است، باید باشد. کسی که اوامر الهی را رعایت نکند، از نواهی الهی منتهی نشود، دوری نکند، اگر سخن از عرفان گفت، شما را به خدا باور نکنید. این دروغگوی بزرگ نیست، دروغگوی ماهر نیست. از اول در سخن گفتن از عرفان حقیقی، عمل به اوامر الهی و دوری از نواهی الهی است. فعل امر الهی، ترک نهی الهی، به همین سادگی. اینها رو چه کسانی را میگویند؟ الحمدلله مجتهدین نظام ما، بزرگان ما، آیات نظام ما اینها رو به ما میگویند و ما به عنوان مقلدین شریعت از اینها یاد میگیریم، از اینها آموزش میگیریم و از علمای ما، از علمای بزرگ، از آیات نظام، از اینها یاد میگیریم، از به اوامر آنها اطاعت میکنیم و از نواهیشان دوری میکنیم. بعد از آن است که راه عرفان شروع میشود. حتی دیگر برده، شاید دیگر یک عده نتوانند ما رو راه نمایی کنند. آن مرجع مذهبی، مرجع دینی، مرجع شرعی باید باشد. من بعضا میشنوم که دوستان ما دارای مرجع شرعی نیستن، تقلید شرعی نمی کنن. این مستحسن نیست. برای کسی که ادعای عرفان دارد مستحسن نیست. کسی که ادعای عرفان دارد باید حتما یک مرجع شرعی داشته باشد تا الفبای عرفان راست درآید. باید یک مرجع شرعی داشته باشد بدون تعارف است. شاید خیلی ها خوششان نیاید، شاید بگوین که این عرفان نیست، این همان فقه است، اما راه اصلی عرفان حقیقی همین است. بزرگان ما همچنین میکردن. خود مولانا زمانی تقلید میکرده است، بعد خودش مرجع بوده است، مرجع پنج مذهب بوده است، به مذهب خود عمل میکرده است. ابن عربی زمانی خود مقلد بوده است، بعدن که به درجه اجتهاد رسیده است در 18 یا 20 سالگی ابن عربی بزرگ، آن وقت دیگر خود مجتهد بوده است، خود به اجتهاد خود عمل کرده است. ما هم تا زمانی که مجتهد نیستیم باید به مجتهد شرعی رجوع کنیم در هر یک از مذاهب اسلامی. و اگر کسی بگوید که من نه، من خودم کتاب میخوانم و من خودم رساله میخوانم و با این پیش میرم، این هم غلط است. دوستان عزیزم، غلط است. راه اول عرفان این است که ما یک مجتهد رو به عنوان مجتهد اعلم، مجتهد اتقا، مجتهدی که تقوایش را قبول داریم، علمش را قبول داریم، بپذیریم و در مسائل شرعی من به او تأثیر کنیم، به حکم او عمل کنیم. چون ما متخصص نیستیم، او متخصص است. همچنان که در مورد پزشک متخصص به متخصص عمل می کنیم، همچنان که در مورد مهندس متخصص یا یک مکانیک که متخصص است به ما می گوید این کار رو بکن، ما انجام می دهیم. یک مکانیک که بی سواد هم هست، چگونه هست که در این امر خطیر و عظیم شریعت ما به یک عالم دینی مراجعه نکنیم؟ ممکن نخواهد بود. این اشتباه هست، این غلط هست. اینهایی که به نام عرفان می آیند و تقلید را، تقلید از کلمه‌اش رو من اعتراض دارم نسبت بهش، تعلیم را، تعلیم از
عالم را شنگ کردن اعتقاد میکنن، اینها خیلی سریع عرض بکنن خدمت شما عزیزا، اینها دروغگویان بزرگی هستن، اینها راه عرفان نیست. راه عرفان از راه شریعت میگذرد. اول باید انسان عوامر و نواهی شرعی را دقیقا عمل کند، این گام اول. گام دوم به مستحبات عمل کند، از مکروهات دوری کند. گام اول این است که به واجبات عمل کنند و از حرام دوری کنند. این گام اول، همان که در شریعت است. از احکام خمسه سخن گفتیم، واجب است و مستحب است و مباح است و مکروه است و حرام. در دو طیف قضیه حرام است و واجب، حرمت است و وجود. آنچه که حرام است باید از آن دوری کرد، یعنی نهی الهی است. هرچند گفتم، هرچند عرضم نرسد، وقتی عالم شرعی نهی می کند، من باید آن عمل کنم، هرچند که عرضم نرسد، علمم نرسد، ربطی نداره. همجا که یک متخصص دیگر وقتی من توصیه می کنم، من با آن عمل می کنم. این شرط اغلایی است. انسان قادر چیزی که علم ندارد از متخصص آن بگیرد، یک امر معمول. قدم اول این است که وجوب رو، واجب ها رو انجام دهد کاملا، چیزی از واجب باقی نگذارد، در فعل واجب انجام بدهد، و طرف دیگر آن این است که حرام ها رو انجام ندهد. آنچه که گفتن حرام هست انجام ندهد. خب هیچ کدام از حرام ها را انجام ندهد و هیچ کدام از واجبات رو بدون عمل باقی نگذارد. همه واجبات رو فعل بکنند، فاعل همه واجبات باشد و ترک کنند همه حرام ها. این گام اول. گام دوم چیست؟ گام دوم این است که به همه مستحبات عمل کنند و از مکروهات دوری کنند. این گام دوم است. یعنی انسان متشرع میبایست به مستحبات عمل کند و از مکروهات پیشی بگیرد و مکروهات رو کنار بگذارد. این هم گام دوم. گام سوم چیست؟ گام سوم این است که از مباحات هم چشم پوشی کند. از مباحات آنچه که هیچی داری ندارد، مباح است اما خیشتر داری بکنه. میتواند مثلا ایام ماه مبارک نیست، میتواند آب بخورد، میتواند غذا بخورد، هیچ ایرادی هم نداره، مباح است آب خوردن، غذا خوردن، اما بیاید روزه بگیرد و نخورد، از مباحات هم چشم بپوشد. پس این قدم ها قدم های راه است برای عرفان. تازه وقتی از مباحات عبور کرد وارد راه عرفان. این کف مطالبات عرفان است. شریعت کف سلوک عرفانی است. این نباشد سلوک عرفانی وجود ندارد. مطمئن باشید این رو. بسیار بسیار تأکید می‌کنم. و وصال الهی هم سقف این است. دیگر تا اونجا خیلی راحت. تمام این مسائلی که گفته می‌شود از بالای مباهات هست به بالاتر، هرچه که مولانا در مجالس بگه از اینها بالاتر هست. گویی که در مجالس غالبا به شریعت هم تعجب دارد. خب خیلی راحت فرمود، امتثال امر الهی و زجر عن المعاصی، دوری و دور شدن از معصیت ها. معصیت چیست؟ معصیت خیلی چیز مهمه. عصیان است. عصیان یعنی سرپیچی کردن. ممکن است یک اصطلاح عصیان رو مثلا نیچه ای ها مثلا عصیان رو خیلی خوب بدانند، یا دکتر شریعتی در روزگار خود ما خب عصیان رو خوب بدانند، اما عصیان به این هم در علوم اجتماعی در فلسفه شاید مفاهیمی داشته باشد،
اما اسیان در لسان شرع مقدس و اسیان در لسان عرفان بدترین کاری است که میتوان کرد، چرا که کار شیطان است، شیطان است که اسیان میکند. عصا یعنی سرپیچی، از قبول سخن خداوند استنکاف کرد، دوری کرد، این یعنی اسیان. هرچه که انسان خدا گفته این کار را نکن انجام داد، اسیان کرده است. واجب رو گفته عمل کن، عمل نکرد، اسیان است. به حرام عمل کرد، اسیان است. از مستحبات به مستحبات نزدیک نشد، اسیان است. به مکروهات دست زد، اسیان است. فنزه جرد انها به زجره. پس این جانهای عارفان، نفسهای عارفان امتثال امر الهی رو می کند و از معاصی نهی شده، از زجر شده، از دوری می کند. پس چه می شود؟ پس خود به خود دور می شود از آن با زجر الهی، یعنی از معصیت الهی عارف بالله، از معصیت الهی دور می شود خود به خود در انزجار. این خود به خودی وجود دارد، دوش شدن خود به خودی وجود دارد. و سقا قلوب العاشقین محبته فما صحت من سکره. خیلی زیباست. خب در یک قدم بالاتر آمد دیگر، اینجا از وادی شریعت فراتر رفت و سقا و سقایت تصادی شد، شراب داد قلوب العاشقین، به قلب‌های عاشقان شراب داد و آنها رو مست کرد. مستی عاشقانه بدون عمل به شریعت ممکن نیست عزیزانم. اینهایی که می‌بینید مثلا خود رو مست نشان می‌دهد، مطمئن باشید اگر به اوامر الهی عمل نکنند، اگر نواهی منتهی نشوند، مطمئن باشید این مستی الهیت در آنها وجود نخواهد آمد. خیالاتش ممکن است باشد، اما حقیقتاً مولانا به عنوان معلم بزرگ عرفان میگوید که باید امتثال امر کرد، نه به زجر از معصیت کرد. پس از آن است که وقتی انسان از منهیات الهی کنار کشید، آن وقت است که خدا می آید شراب عشق الهی را می دهد. وقتی شراب ظاهر را ترک کردی، خدا من شراب عشق الهی را به قلب های عاشقان می دهد. خیلی زیباست. تماس حتم سکره. پس وقتی که اوامر الهی را انجام داد، حرام ها را انجام نداد، واجبات را انجام داد، به مستحبات عمل کرد، از مکروهات دوری کرد، آن وقت خداوند شراب عشق خودش را میدهد. به چی؟ به قلب، قلبهای عاشقان، به دهانشان نه. آن شرابی که در دهان میرود شراب حقیقی نیست. این شرابی که میپیمایند حضرت حق به دلهای عاشقان است، قلوب عاشقان است. محبت همون چه چیز را؟ شراب عشق خود را، شراب محبت خود را به قلب‌های عاشقان می‌ریزد. صدایی که این قلب دارد صدای محبین است، صدای عشاق است. فما صحت من سکره. پس هرگز صحیح نمی‌شود، هرگز سلامت باز نمی‌یابد، هرگز سالم نمی‌شود از مستی او. خیلی زیباست. یعنی انسان رو چنان بیمار میکنند، بیمار عشق میکنند، بیمار شراب عشق میکنند، مدهوش شراب عشق میکنند که هرگز از آن مدهوشی بیرون نمیاد. وقتی انسان شراب عشق الهی را نوش کرد، بعد از آن مقدمه، مقدمه اوامر و نواهی، وقتی شراب عشق الهی را نوش کرد، آن وقت دیگر از آن سکر بیدار نمی شود، از آن مرض عشق دیگر صحت پیدا نمی کند. اگر می بینیم که گاهی شراب عشقی در دل ما می رسد، ما حال ما دیگر بود می شود ولی دائمی نیست،
صحت پیدا میکنیم دلیلش چیست؟ دلیلش این است که به عوامل و نواهی میتوجهیم، به همه عوامل توجه نمیکنیم. امتحان بفرمایید به همه عوامل عمل کنیم، به همه نواهی از همه نواهی انتها کنیم، کنار بکشیم، آن وقت دیگر از خواب و خوش مستی دیگر بیدار نخواهد شد. من مستمه عشقم، هوشیار نخواهم شد، و از خواب خوش مستی بیدار نخواهم شد. و الهمها اداوت ذکره، خیلی زیباست، و الهام می کند به نفس، نه نفس ملهمه می شود دیگر. و الهمها فجورا و تقوای قرآن فرمود، و الهمها و الهام می کند به آن قلب ادامت ذکره، ادامه دادن ذکر خود را. خداوند مست می کند این قلب را و ذکر خود را در آنجا می نهد. همیشه ذکر الهی قلبی است. اصلا این ذکر زبانی برای چیست؟ این از کار زبانی که میگویم در شبانه روز این قضیه بگویید برای چیست؟ برای این است که این ذکرها از زبان حرکت کنند به سمت قلب، قلبی باشد، روحانی باشد، و از قلب حرکت کنند به سوی سر، از سر حرکت کنند به سوی اخفا، به سوی خفی، از خفی حرکت کنند به سوی اخفا. و همه اینها، این ذکرهای زبانی که ما بر زبان می آوریم، اینها سیر سعودی دارن و حرکت می کنن به سمت آدم بالا. و الهمها اداومت از ذکره، دیگر آن وقت از ذکر گفتن خسته نمی شود. چرا؟ چون دلش را خداوند مطمع نظر خیش قرار داده است، محط انبیا و اولیا و فرشتگان قرار داده است، مطار عشق الهی، مطار فرشتگان قرار داده است. فرشتگان آنقدر انسان واحد پاک می شود که فرشتگان به دیدار می روند، فرشتگان در قلب او، در وجود او رفت و آمد می کنند. و الهمها ادامت ذکره، و الهام می کنند به او ادامه ذکرش را. فما تقتر من ذکره، پس هرگز خسته و پشیمان نمی شود از ذکر او. توفتر هم می توانیم بخوانیم، توفتر بهتره، توفتر هم می توانیم بخوانیم، آنچون که در این نسخه ما هست. یعنی که آن فترتی که در ذکر ممکن است به وجود بیاید، دوچار فترت، دوچار نقصان نمی شود. و اگر مبتلا جزیل ثواب صبرهی علا بلائه، و ارا و نشان میدهد، ارا یعنی نشان داد و نشان میدهد به مبتلا. مبتلا کیست؟ عاشق است، کسی که قلب عاشقش مورد سقایت حضرت حق قرار گرفته است و همیشه مست است، سر و سر از پا نمیشناسد. دیده دوریای الهی با اینا سخن میگوید، اینها در جای دیگر هم به سخن شما گوش میکنن در عالم ظاهر، ولی جای دیگر هم، اینها در جایگاه دیگری هستن. خیلی وقتشان را نگیرید با برخی از سخنان، آنها در عالم دیگری هستن، در عالم دیگری داره سیر میکنن. زجر میکشد وقتی با کسی سخن میگوید. آن آدابی که جلسه قبل عرض کردیم از این جهت است. چه لزومی دارد انسان با اولیای الهی هی سخن بگوید، که یه حرفای مربوط و نامربوط همینجور مثلا سخن بگوید؟ او در یک عالم دیگری سیر می کند. اگر می خواهی می توانی تو هم برو در آن عالم سیر کن، اما به او دستور دادن که باید گوش کنی، باید با مردم همراه باشی، باید از مردم جدا نشوی. شخصی از بزرگان میگفت که میرفتم خدمت حضرت علامه طباطبایی، میشستم سخن میگفتن، ایشان گفت بله. بعد گفت احساس کردم ایشون به من گوش نمی کنن، یه چیزی گاهی گوش می کنن.
سوال میکردم ایشان یک جواب خیلی مختصری رو من میدم. گفت من بعد از مدت ها فهمیدم من چرا میرادم وقت علامه رو میگرفتم میدیدم چه روزی میداشت مثلا میرادم حرفای فلسفی و حرفای عرفانی میزدم به کی؟ به کسی که خود باعث شده است میرفته و مثلا نتایج تجربیات خود را مثلا میگفت. خب اشکال ندارد انسان بگوید برای اینکه بداند آیا درست است غلط است، ولی دیگر از یک حدی وقتی فراتر میشود دیگر آن موقعیت او را لطمه میزند. او دارد در حال سخن گفتن با فرشتگان و در حال سخن گفتن با اولیا است. شخصی هم میآید زمینی سخن میگوید با او. خب این از آداب رفتار نیست، نهایتا منجر به این شود که ترک کنند، رهایش کنند. از این جهت هست که این عاشق مبتلا است. ابتلا به چه دارد؟ بلای عشق در جان افتاده است. از این دنیا و از مافیها جدا هست، چیز دیگری دارد، جای دیگری است. دیگه بعدم فهمیدم که علامه طباطبایی به ما روی خوش نشان میدهد، از ما پذیرایی میکنند، به ما محبت میکنند، از باب وظیفه بوده است که گفتن که هر کس بر شما وارد شد او رو تکریم کنید، اکرامش کنید، بزرگش بدارید. از این به و عرل مبتلا و نشان داد به مبتلا جزیل ثواب سبقهی علا بلایه. جزیل یعنی خیلی عظیم، بزرگ، ثواب بسیار بزرگ و عظیم صبر بر بلایش را به مبتلا نشان میده. چون کسی که مبتلا به امتحان الهی است، به مبتلا به ابتلاء الهی است، ممکن است یک جای دیگر کاسه صبرش تمام شود، بگوید اصلا من نمیخواهم. اون وقت یک مقدار از این ثواب رو به اون نشان میدهند که در راه استوارتر باشد و در این راه قدم بردارد. پس تعذب مرارت صبره، پس استعذاب میشود. عذب یعنی گوارا، هازا عذب اون فراد و هازا من هم اجاب در قرآن هم هست. عذب یعنی گوارا و خیلی جالب است. عذاب هم که در قرآن هست، در روایت ها هست که اهل دوزخ عذاب می کشن، عذاب هستش یعنی گوارا، یعنی اصلا گوارا بودنه. من عذاب رو به عنوان یک شکنجه نباید معنی کرد. عذاب چیزی که گواراست، چون این حقیقت است، این واقعیت است، تطبیق کامل دارد با سنن الهی. پس تعذب، پس طلب گوارایی می کند، پس گوارا می شود مرارت صبر، مرارت و تلخی صبر او گوارا می شود. خداوند حال و هوای دوستانش را دارد. این او که می گوید صبر کن بر بلاها، وقتی صبر کرد بلافاصله نتایجش را هم می دهد. و نسب الغنا علم احسانه الی و انعامه علی و نسب کرد. نسب علم، یعنی علم یعنی چیزی که روشن است و مشخص است. و به خاطر غنای خود، غنی هم میتوانید بخوانید، برای آن کسی که برای عاشقی که غنی شده است، پر شده است از وجود الهی. و نسب للغنا علم احسانه الی، علم احسان و نیکی خود را خداوند بر او میگمارد. علم میدانید چه بود؟ بعضی از خانه ها یک علم هایی داشتند. علم در لشکرها و در سپاهیان بوده است. علم همان چیزی است که نشانه آن است. در اسلام هم بوده از اول.
علم اسلام یعنی چیزی که نشان میدهد اینها مسلمان هم به این شرایط رو دارند. افرادی بودن در خانه ها بودن یک علم هایی رو برمیافراشتن، معلوم بشود که این چه کسی است. علم چیزی که موجب علم بشود، هر دو از یکی شدن، علم و علم از یکی شدن. اسم علم یا اسم خاص رو هم جنگیده این هم، این هم همان علم است. اسم مدینه، اسم مکه علم است، تبریز علم است. این یعنی علم است، یعنی موجب علم می شود. هر کسی که اینها را بشنود در حد همان سخن را ادراک می کند. می فرماید که به خاطر غنای خودش علم احسان خود را نصب کرد. گفت که این مورد احسان من است. علم احسان چیست؟ این که کسی ذکر می گوید در علم احسان است. اینکه کسی ذکر حق تعالی را بزرانی آورد یعنی نشان میدهد موجب علم است. برای احسان هم خداوند که به او امکان ذکر داده است. و انعامی علی و انعام نعمت دادن او بر او. برای چه؟ لیستدل بهی علی وجوب حمدهی و شکره، تا اینکه استدلال کند بر اینکه واجب است که شما خدا را حمد کنید و واجب است که خدا رو شکر کنیم. سبحان الذی جعل کل قلب من قلوب احبائهی مقرا به محبته و سجل محبته مستقرتون فی سویدائه و حبته. سبحان الذی منزه است خداوندی که جعل قرار داد کل قلب من قلوب احبائه، قرار داد هر قلبی از قلبهای عاشقانش را، احبایش را، دوستانش را. چه قرار داد قلب عاشقان رو؟ مقرن به محبته، در حالی که به محبت او و به عشق او اقرار میکنن. چرا مقرن خواندن؟ اگر لمی آمد لمحبت آن وقت مقرن میکنن، ولی چون به آمده است مقرن خواندیم. مقرن به محبته، در حالی که اقرار میکنند به محبتش. و سگر محبت او مستقرتون فی سویدائه، و قرار داد محبت او را و عشق او را مستقر در سویدایش. سویدا آن باطنی ترین قسمت قلب را سویدا میگویند که سر سویدا گفتند. سویدا در اصطلاح عرفان و در اصطلاح ادبیات عرفانی آن درونی ترین قسمت قلب که میگن یک نقطه است، یک سر است، نقطه سر سویدا است که تمامی اسرار در آن است. سویدا از سودا میآید، کوچک است، سیاه است. یعنی قلب انسان که جایگاهی ندارد یک جایگاه تاریکی دارد در درون انسان که آن مرکز سر است. چرا تاریک است؟ چون که مستتر است، چون که معلوم نیست که چه باید باشد. سوداست، سیاه است، نه سیاه منفی بلکه سیاه از جهت سر. اسرار الوهیت، اسرار عشق و مستی در آن نهان است. این محبت هم میدانید دیگه، محبت و اینها غالبا غلط است. محبت هست، درستش محبت هست. اگر ما هم بعضا استدعا محبت یا چیزهای دیگر گفته میشود غلطه از نظر ادبیات عرب. این محبت هست، مصدر میمی است. مصدر میمی یعنی یک میم مقدوه می آید بر اول کلمه. محبت، محبت و محبت و اینها غلطه، محبت درسته. محبت یعنی همان محبت، همون دوستی، عشق. و حبته و حب خود و عشق خود را و عد لأن نفوس العارفین علی آیات توحیده و معرفته،
اینو اطلاع هم میتوانیم بخوانیم، اطلاع هم میخوانیم. من اطلاع خواندم و اطلاع و طالع کرد نفسهای عارفین را بر آیات توحید و معرفتش، نشانه های توحید و معرفتش مطلع ساخت. مطلع هم از طلوع میآید. خورشید مطلع است، چه میکند؟ طلوع که کرد بر همه چیز اشراف پیدا میکنه، از اونجا هم بهش میگن اطلاع. و الهم الارواح بالارتياح الى بهبوح الجنه، و الهام کرد به ارواح، به ارواح عاشقان که چه کنن؟ بالارتياح، ارتياح از راحه روح میاد، یعنی راحتی، بهجت، شادی، زیبایی. ارتياح یعنی که با شادی رفتن، با شادی حرکت کردن، در سرور همراه شدن. به ارتياح الى بهبوحة جنت، و به روحها الهام کرد که حرکت کنن در بهبوحه جنت. بهبوحه یعنی در مرکزی ترین نقاط، در اصل ترین قسمت، از نظر مقام و مکانی. مشهور است میگن در بهبوحه مثلا فلان حوادث، یعنی در مرکزی ترین قسمت این بقای بهبوحه جنتش، در بهشتش، در بهبوحه بهشتش، به همه ارباب راحتی و خوبی را الهام کرد. روح هم از ارتياح است. روح هم یعنی راحت است. روح از ری هم هست. ری یعنی باد. روح هم مانند باد می آید و می رود. و ارتياح هم از همین هست. همین ها در حقیقت یک چیز بوده اند. راه یروه بوده اند. چه رایه ها باشد، چه رایه ها باشد. اما همش در این مسیر است که همه این ها با شادی و بهجت به سمت خداوند حرکت کنن. و اشتیاق الا نظری و رویته، و اشتیاق به نظر خداوند، به نظر کردن به خداوند و رویت خداوند و دیدن خداوند. اینها رو خداوند الهام فرمود. خیلی زیباست. اول شراب عشق خود را چشانید، بعد این الهام را آمد. تا انسان شراب عشق الهی را نچشیده باشد، شراب عشق الهی بعد از چه زمانی بود؟ بعد از عمل به اوامر و ترک نواهی بود. اول به اوامر عمل کرد، ترک نواهی کرد، بعد خداوند سقایت فرمود، شراب عشق و محبت خود را به انسان داد. وقتی چنین شد الهام کرد. کل اینها الهام است. نشان داد به کسی که عاشق است، ثواب صبرش را نشان داد و گوارا کرد تلخی صبرش را، و علم احسان خود را بر پای داشت تا اینکه بر وجود به حمد و شکرش استدلال کند. منزه از خداوندی که همه قلبهای عاشقانش را با محبتش پر کرد و اقرار داد کردن به محبتش، و همه محبتش را در درون سر سویدای دلهای انسان قرار داد، و نفوس عارفان را بر آیات توحید و معرفتش مطلع ساخت و مشرف گردانید. به روحها الهام ارتياح و راحتی و روانی و شادی داد، و اشتیاق به نظر و رویت خودش را. و اشهد ان لا اله الا الله، شهادت میدهم که لا اله الا الله، الهی نیست جز الله، وحده او لا شریک له، وحده او واحد است، فرد است، لا شریک له، هیچ شریکی ندارد. شهادتا تؤمن قائلها من عذابه و سطوته. این شهادت چگونه است؟ ایمان می‌دارد، ایمان می‌شود. گوینده این شهادت کسی که اشهد ان لا اله الا الله گفت، ایمن می شود از عذاب او و از سطوت و از غضب او و از صفات جلال او، از قهر او،
که در جلسه قبل راجع به آن در غزلیات حضرت شمس بیان کردیم. و اشهد ان محمدن عبده و رسوله و شهادت میدهم به این که محمد صلوات الله و سلام علیه عبده اوست و رسوله و رسول اوست. میبینید اول مقام عبودیت است، بعد مقام رسالت، یعنی مقام رسالت بعد از مقام عبودیت است. ببینید مقام عبودیت چه عظمتی داره. الذی آن رسولی که نسخش شرائع المتقدمه به شریعته، تمامی نسخ کرد از بین بود شریعت ها و قانون های متقدمه را، قانون های قبلی را، شریعت نوح و عیسی و موسی و داوود، همه این شریعت ها رو با شریعت خودش، با شریعت محمدی نسخ فرمود و ختم رسالت رسول به رسالت و ختم کرد رسالت رسولان را با رسالت خود، خاتم النبیین ولیکن خاتم النبیین. و قرآن فرمود که او خاتم نبیان است. خاتم مهری است که بر نامه های بزرگان می نهادن، یعنی این ختم قضیه است. صلی الله علیه و علی آله و اصحابه و عترته، درود خدا بر او و بر آلش و اصحابش و عترتش و علی خلفای راشدین و بر خلفای راشدین، خصوصا علی ابی بکر صدیق فی قوله و عقیدته، خصوصا بر ابی بکر صدیق در قولش و عقیدتش. گفته این که اینها بر مبنای تقیه هست، چون در آن زمان در شام خصوصا و در قومیه و در موارد دیگر اگر اینها رو کسی نام نمی برد اجازه منبر رو نمی دادن، اجازه کتابت رو نمی دادن. و حتی اگر این اسامی را نام نمی برد او را به عنوان اینکه او شیعه هست می کشتن. به خاطر تقیه چون این است، شیخ محمد تقی مجلسی، پدر مجلسی بزرگ، پدر علامه مجلسی میگوید اگر به خدا سوگند، خیلی جالب میگوید به خدا سوگند اگر ما در زمان ابن عربی بودیم و به قولی در زمان مولانا بودیم، ما از اینها بیشتر تقیه میکردیم، ما از اینها بیشتر در مدارج و به قول معروف در محاسن خلفای راشدین یا خلفای ثلاثه داد سخن می‌دادیم. چون آن وقت قضیه چنین بود که اگر سخن نمی‌گفتند البته با قتل معین همراه می‌شدند. چند صد هزار نفر رو کشته‌ام به خاطر اظهار تشیع، به خاطر اینکه گفتم ما شیعه علی بن ابی طالب است. این یک امر معمول بود که دیگر دیدن یا شیعیان دارن از بین میروند، تقیه کردن، گفتن بعد از این هرچه که عام میگوید همون رو انجام میده. حتی حضرات ائمه معصومین کسی را خلفا میفرستادن خدمت امام صادق علیه السلام، خلفای جائر و خلیفه عباسی اشخاص را میفرستاد، میگفت برو از امام صادق حکم این مسئله را بپرس، چون میدانست که این مسئله بین شیعه و سنی اختلافی است. هرچی گفت بیا به من بگو که چه کنند اگر امام صادق علیه السلام، امام باقر علیه السلام، امامان دیگر ما فتوای شیعه رو بیان کردن، همانجا دستور میداد بکشن. تعجب میکنی؟ نه تعجب نکنی، به همین سال راحتی یک فتوای خلاف فتوای علمای اهل سنت، قضاوت اهل سنت کافی بود تا بزرگترین انسان ها را بکشن. مگر امام حسین را نکشتن؟ مگر دیگران شهید نکردن؟ ما منا الا مقتولا و مسمونا. فرمودند از ما کسی نیست مگر اینکه مقتول شده است
یا به قتل رسید است یا مسموم شده است، یا با سم کشتن یا با شمشیر کشتن. علی رو با شمشیر کشتن، حسین رو با شمشیر کشتن، حسن رو با سم، بقیه امام سجاد رو با سم کشتن، همه اینها مسموم هم. از این جهت تصدیق ها رو میگفتن. امام صادق چه میکرد وقتی آن شخص از جانب خلیفه آمده است؟ حکمی را میداد که عین حکم اهل سنت است. بهانه به دست اینها نمیداد که امام صادق را بکشند. اما نکته مهم اینجاست، نکته تخصصی اینجاست که اکنون باید علمای ما بدانند که اینهایی که گفتند چیست، چه بوده است. آن زمان در عالم تقیه، در محل تقیه بودن این بزرگان ما، آیا همچنان این تقیه ادامه دارد یا ندارد؟ اکنون که فقه ما و آن شرط که داریم، فقه اهل بیت، دیگر آن فشارها نیست، دیگر کسی به خاطر اینکه علی را ولی الهی بداند کشته نمی شود، اشهد ان علی ام ولی الله می گوید یا کشته نمی شود، خب اکنون باید اینا بیاییم آنها را که بر اساس روایت هایی که بر اساس تقیه بوده باید جدا کنیم. این کار علما هست، بزرگان هست. پدر علامه مجلسی که مجلسی بزرگ است، ایشان میگه اگر ما در زمان ابن عربی بودیم از این بیشتر تقیه میکردیم، مثلا شب و روز میبایست که به هر حال از خلفا تعریف و تمجید کنیم که برها جانمان را حفظ کرده باشه. قصه اینه. حال ببینید این مولانا داره چه شد شجاعتیست. ببینید میگه که و علی خلفاء راشدین خصوصا. خلفاء راشدین چند تا هستن؟ در نظر اهل سنت خلفاء راشدین چهار تا هستن، ابوبکر است، عمر است، عثمان است و علی است. درسته؟ چرا خصوصا گفت؟ چهار تا رو نامی برد بعد میگه خصوصا. یعنی چه؟ این دلیل بر تشیع بود. در عالم تقیه ببینید چقدر هوشمندانه سخن گفته. ببینید وقتی من میخواهم بگویم که این موضوع، این اشخاص که هستن چهار نفرن، این هیئت چهار نفره است، یک هیئتی وجود داره چهار نفر هستن، من میگویم که اعضای این هیئت خصوصا فلانی و فلانی و فلانی و فلانی، چهار تاش هم نام میبرم، این خصوصا برای چیز؟ معلوم است که من میگویم که این چهار نفر جزو این هیئت نیستن، علاوه بر اینها کسان دیگری هم هستن، خلفای دیگری هم هستن، بعد اسم هم میبرد. ببینید و علل خلفاء راشدین خصوصا علی ابن صدیق به قوله و عقیدته و عمر فاروق و درود خدا بر عمر فاروق که فرق بین الحق و الباطل، که بیان حق و باطل رو تفریق کرد. این هم مثل چیزیست که بعضی ها در حفظ می کنن، از اول خطبه رو میگن، این حفظیه. در آن زمان همه فقها ها و همه عرفا وقتی سخن می گفتن از همین کلمات استفاده می کردن، چیز ابتکاری هم نیست. به قضیته با قضاوت خودش و علا عثمان زن نوره این و عثمان زن نوره این، ما می دانیم که عثمان زن نوره این نبوده است، راجع به این سخن گفتیم. این که گفتن که عثمان دو نفر از دختران پیامبر جناب لقیه و جناب ام کلثوم را یکی پس از دیگری به عقد ازدواج خود درآورد، بعد اینکه پسران ابو لهب آنها را طلاق دادند، تحقیقات اخیر نشان می‌دهد آیت الله کمال حیدری انسان خیلی بزرگی است، ایشان تازه تحقیقاتی کرده است و خیلی هم متقن است که ایشان میگوید که و قبلا هم بوده است، قبل از ایشان هم 15 نفر 20 نفر این رو گفتن، ایشان این رو علنی کرده است که آن ام کلثوم و رقیه که
پسران ببخشید دختران خود حضرت رسول نبودن، بلکه چه کسانی بودن؟ دختران جناب خدیجه سلام الله علیها بودن که با خود از خانه شوهران قبلی آورده بود. ولی پیغمبر اینها رو معنی دختران خود میدانست. این نکته خیلی مهمه، چون میگه عثمان ذوالنورین است، چون دو دختر پیامبر زن او بوده اند، او داماد پیغمبر است. بنابراین خیلی مهم است. چرا کسی که یک دختر پیغمبر رو دارد، در حال نکاح دارد، فاطمه که یک دختر است، علی بابا ازدواج کرد، این هم علی رو بزرگ میکنید. اینکه دو تا دختر پیغمبر در نکاح او بوده است، پس باید ذوالنوره این باشد. دو تا نور از هجر نبی در آن هست که این تحقیقات جدید نشان میدهد نه، چون این نیست، اینها دختران پیغمبر نبودند، دختران حضرت خدیجه سلام الله علیها بودن که از شوهر دیگری داشته است، چون معمولا بوده دیگه در قرآن هم از کلاله بودن، به اینها کلاله امی میگفتن، مادری که مشهور بوده، معمول بوده، مادری که از یکی جدا میشده یا همسرش میمرده است، این میامده با دخترانش با خودش میبرده و در خانه شوهر جدید، چون سرپرستی نداشتن، شوهر جدید از آنها هم حمایت میکرده. پیغمبر هم چنین بوده. این دوتا دختر دختران حضرت خدیجه بودن که ایشان آورده، نه این دختران پیغمبر باشن. پس هیچ فضیلتی محسوب نمیشود ازدواج عثمان با رقیه و ام کلثوم، هیچ فضیلتی محسوب نمیشود، به خاطر اینکه دختران پیغمبر نبودن، دختران حضرت خدیجه بودن که از شوهر دیگری بوده است، از دومی شوهرش بوده. چون حضرت خدیجه وقتی که با پیامبر ازدواج کرد حدوداً 40 ساله بوده اند، ایشان بعضی ها گفتن بیشتر از 40 سال بودن، قبلا دو شوهر داشتن ایشان، شوهر سومشان پیامبر بود که 25 ساله بود. این هم خب جوابگوی این هست که پیغمبر در 53 سالگی زن دوم را گرفته. پیغمبر در 25 سالگی اولین ازدواجش را کرد، در 53 سالگی اولین زنش را بعد از خدیجه که فوت کرد ازدواج نکرد، در 53 سالگی ایشان بعد از مدت ها با کسی ازدواج کرد. خب بعضی ها این رو ایراد میگیرن به پیغمبر. اولا تعداد زنان پیغمبر رو خیلی نشان میدن که اینها همه تقریبات تاریخیست، 3-4 تا بیشتر نبوده، بالاترین رقمی گفتن و منابع معتبر گفتن 9 نفر بوده است، که با 5 نفر از اینها اصلا پیغمبر زناشویی نداشته است. با عرض مزه با 5 نفر از این 9 نفر زناشویی نداشته است، با 4 نفرشون زناشویی داشته است. یعنی اینها رو برای چه ازدواج کرده؟ به خاطر ازدواج کرده که خرجش هم را بدهد، یا اینکه در بین قبائل مشکلی پیش نیاید. ابوبکر میآید عایشه رو پیغمبر پیشنهاد میدهد، عایشه که کوچک بوده، پیغمبر بهانه میآورد که کوچک است، نمیشود با ازدواج کنه، میگه میخواهی که دودمان مثلا رسالت به گونه دیگری باشد. پیغمبر میبیند که اگر چنین باشد اختلاف و انشقاق، ابوبکر هم تازه مسلمان شده و مسائل دیگری که بوده است. بلکه عایشه با پیغمبر ازدواج میکنند که عده معتقدن اصلا بین عایشه و پیغمبر زناشویی وجود نداشته است. اینکه دشمنان اسلام به این میآیند میگویند که بعد مثلا مرد 55 ساله رفته دختر 9 ساله رو گرفته، اول شرایط ببین گونه نبود، ثانیا 9 ساله نبود، ثانیا بسیار شخص، حالا دیگه امیدواریم این پخش میشود، شاید پخش نشود بهتر باشه، که بسیار زشت رو بوده است،
نفس دختر عمر و هم عایشه دختر ابوبکر بسیار زشترو بودند. کسی که از 25 سالگی تا 53 سالگی بدون ازدواج سپری کرده بعد از 50 سال به خاطر بعضی از مصلحت ها ازدواج می کنند که با خیلی از آنها هم زناشویی نداشته است، حالا به خاطر شهوت هم باشد می رود مثلا 7 سال می گیرد که سنش بزرگ بوده و هیچ کس حاضر نبود با ازدواج کند از بس زشترو بوده است و این عایشه همیرا بود. از همیرا یعنی چه؟ زنی که صورتش قرمز است، زنی که قرمزی خاصیت قرمزی یک سرخی بیماری است. یک سفید پوست صورتش قرمز باشد یک بیمار است، بیمار پوستی است. این را آوردن ازش یه هودی ساختند و چه کردند و چه کردند، اینها قصه از افسانه هست. به خاطر اینکه میگویم بله محمد نعوذ بالله شهوت پرست بود، دنبال اینها بود، دنبال چه و چه بود، اینها عنایت داشته باشیم. ام سلمه چند سال از پیغمبر بزرگتر بود، اصلا به خاطر زناشویی نبود. وقتی که جنگ‌های اتفاق افتاد و اینها بی سرپرست شدن و مورد عذاب واقع می شدن، پیغمبر با اینها ازدواج می کرد، نه به خاطر زناشویی، به خاطر اینکه اینها محرم باشن تا اینکه به امورشان رسیدگی کنن. آن هم آوردن بعد گفتن 27 تا 30 تا همان اشتباه بوده که در مورد امام حسن مجتبی علیه السلام به کار بردن. ایشان با بیش از 2 نفر یا 3 نفر ازدواج نکرده است، اما با این حال برای او دشمنان اسلام، دشمنان تشیع تا 300 تا تا 250 تا اسم بردن. خب چه کسی مسئول است؟ چه کسی توانه رد کنند؟ وقتی می فهمند این گونه بزرگان ما رو به گونه ای نشان دهند که نعوذ بالله اینها مثل حرم سرا داشتند و چون می دانند که اکنون با ذهنیت مردم مخالف است، بگویم بعد بزرگان شما اینها هستند، در حالی که چند همسری در آنجا رواج کامل داشتن. اکنون هم چند همسری در عربستان و در کشور عربی اکنون هم رواج دارد، حتی امر زشتی محسوب نمی شده است. با این حال پیامبر از 25 سالگی اوج جوانی است تا 53 سالگی با یک همسر که آن هم 20 سال از خودش بزرگتر بود ازدواج کرده است. پس این مسئله شهوت و خواهش نفس و هوای نفس اینها نیست، وگرنه میتوانست در همان زمانی که ایشان جوان بود و دختران فراوانی به او پیشنهاد میدادند، یک عواطف بودن، اینها رو بگیم اشکال نداره، اینها عواطف عاطفه 4 نفر بودن، اینها سرنوشت خاصی در دوران اسلام، اینها بسیار بسیار زیبارو بودن. هر این 4 تا عاطکه که سنشان هم کم بود که عواطک بهشون میگن در لسان عرب، خودشان رو آمدن پیشنهاد دادن به پیامبر که با ما ازدواج کن، پیامبر قبول نکرده است. اگر قصه این بود آن وقت خوب میبایست که از این مسائل ما فراوان داشتیم. بنابراین این که دشمنان اسلام، دشمنان پیامبر، دشمنان حضرات ائمه اینها رو میسازن، اینها ساختگی است، اینها رو باور نکنیم و واقعا بدانیم که در پشت اینها چه حکمت هایی نهفته است. خب این بحث تاریخ هم خیلی مهم بود چون بحث جدیدی بود، شما در جای دیگری شاید پیدا نکنید که زنوره این چه بوده است. این رو از اینجا با تاکید عرض کردن و با تفصیل فراوان. و علا عثمانه زنورین الذی نبر الله قلبه به نور معرفته، کسی که قلبش را خداوند با نور معرفت خود منور کرد. و علی علی مرتضی، و بر علی مرتضی فی خلقه و سیرته، فی خلقه و سیرته،
و بر علی مرتضی در خلقش و سیرتش. اینجا سیره هیچ کدام رو مطرح نمی کنه، سیره علوی رو مطرح می کنه. سیره یعنی کسی که انسان از او سیره نبوی می گویند، سیره رسول الله می گویند. سیره رسول الله یعنی هر کاری که رسول الله انجام داد و هم انجام بدهند. اینجا می گوید سیره او، روش علی بن طالب، منهاج امیرالمومنین. اینجا بحث و علی الحسن و الحسین و بر حسن و حسین. خب معلومه دیگه، امام حسن مجتبی حضرت حسین سید الشهدا می فرماید که و بر حسن و حسین آن خلفای راشدی و خصوصا اینها، یعنی خصوصا بین 6 تا رو نام برده، بقیه چه هستن؟ بقیه ائمه 12 هستن، حضرت سجاد است و حضرت باقر است و اینها هست. الذی آن حسن و حسین که خصصهم الله علی خلقه، که آنها را تخصیص داد بر خلقش، به قربهی و رحمته. خیلی زیباست، با قربش، با نزدیک بودن به خداوند و با رحمت خودش بر علی جمیع المهاجرین و الانصار من اتباعی و صحابته، و اینها رو برتری داد بر مهاجران و انصار از یارانش و صحابهش و سلم تسلیم کبیرا کثیرا، و تسلیم شد، سلام باد بر اینها، سلام کثیر. خب ببینید اون که خصصهم الله علی خلقه، یعنی تخصیص داد بر خلقش، اینها رو خاص گردانید. کسانی که میگن نمیدانم مخالفین مولانا که درک نکردن نفهمیدن، یک شعر از مولانا رو برداشتن دراده به شیعان حلق که مولانا گفت بر خودتان بگرید، بر حسین نگرید، که حسین که نیاز به گریه ندارد، شما بیچارتان بر خودتان گریه کنید. اینو گفته، گفتن بله او مخالف بوده با عزاداری، فقط میخواهند یک کسی رو تخریب کنن، بگن بله یک کلمه این هست، این رو برداشتن، میگن که بله چون عزاداری رو، عزاداری بر عبدالله حسین رو مولانا بد دانسته، حالا اون یه شیعه حلبی بوده، یه کاری کرده، گریه میکردن، گفته بر خودتان بگیرید، حسین که نیاز به گریه نداره، او واسه شده از بزرده، و این با مبنای عرفانی کاملا منطقی و صحیح هست. چرا گریه کنیم؟ چرا به حسین گریه کنیم؟ چون به معشوق رسیده است؟ چون به حق پیوسته است؟ چرا حضرت علی میفرم پست و رب بکره، سوگند به رب بکره که من رستگار شدم؟ این رستگاریست برای اینها. آن گریه ای که می کنی به خاطر مسائل سیاسی و اجتماعی، به خاطر ظلمیست که بر ایشان رفته است، ظلمهای دنیایی و ظاهریست که رفته است، وگرنه گریه بر امام حسین مفهومی ندارد. چرا باید بگریم برای کسی که به خدا رسیده است؟ این مسئله اجتماعی شده از گریه می کنیم بر مظلومیتش، مظلومیت دنیاییش، ولی از آن جهت که واسه شده است چه گریه؟ او واسه شده است، او شاد است، او خود انتخاب کرده است این راه رو، او در جریان کربلا آن حضرت میگن لحظه به لحظه رخسارش خوشحاله تر می شد، لبخند و تبسم بر لبش می آمد، آنها شاد بودن، در عین شادی چون این راهی رفتن. میگه کجایید شهیدان خدایی، بلا جویان دشت کربلایی. چرا این را نمی گویید؟ مولانا در غزلیات شاهد است، کجایید شهیدان خدایی، بلا جویان دشت کربلایی، کجایید سبک روحان عاشق، کجا ایده در زندان گشاده. ببین چه بس زیباست. اینجا میگوید خداوند آنها را تخصیص داد و
بر خلقش با قربش و بر مهاجرین انصار تخصیص داد. بحث مبتداش خلیفه است، یعنی اینها خلیفه هستند، جانشینان رسول الله هستند. امام حسن و امام حسین رو مولانا جانشینانی رسول الله میداند که تخصیص کردند. ان الحسن البصری انه قال حدثنا جماعتن، از حسن بصری نقل است که گفت حدثنا جماعتن، جماعتی انسان های خیلی بزرگی فراوان با من سخن گفتن، کلهم سمعوا الحدیث عن النبی، همشان این حدیث را از پیامبر شنیده بودن. خیلی ها گفتن مستقیم از پیغمبر شنیدن، چون حسن بصری راجع بهش سخن گفته ایم، حسن بصری نزدیکترین اشخاص، نزدیکترین عارف به پیامبر بوده و میگن تصرف اصطلاحی را همین حسن بصری به وجود آورده است. یقول، شنیدیم که رسول الله فرمود ان الله تعالی، همان خداوند تعالی، لما خلق العقل، یا لما خلق العقل، وقتی که عقل را آفرید، یا لما هم می شود گفت، ولی لما بر اول فعل مضارع می آید که این فعل ماضی است. ان الله تعالی لما خلق العقل، وقتی که عقل را خلق کرد، فقال له، پس به او گفت اقعد فقعد. خیلی زیباست، میگه خود پیغمبر فرمود که خدا وقتی عقل را آفرید، عقل به او گفت بنشین، فقعد، پس نشست، عقل نشست. ثم قال له قم، پس خدا به عقل گفت که برخیز، فقام، از جایش بلند شد. ثم قال له اقبل، فاقبل. پیغمبر می‌فرماید که خدا به عقل گفت که جلو بیا، جلو آمد. ثم قال له ادبر، فادبر، به او گفت عقب برو، پس عقب رفت. ثم قال له تکلم، خدا به عقل گفت سخن بگو، فتکلم، پس سخن بگو. ثم قال له انصت، فانصت، گفت ساکت باش، ساکت شد. اول گفت سخن بگو، عقل شروع به سخن گفتن. ثم قال له انظر، فنظر، سپس به عقل گفت نگاه کن، او هم عقل هم نگاه کرد. ثم قال له انصرف، فانصرف، گفت منصرف شو، برگرد، نگاه نکن، آن وقت او هم منصرف شد. ثم قال له افهم، ففهم، سپس خدا به عقل گفت که بفهم، پس او فهم. ثم قال له و عزتی و جلالی و عظمتی و کبریایی و سلطانی و جبروتی و علوی و ارتفاع مکانی و استوایی علا عرشی و قدرتی علا خلقی. ببینید خداوند چقدر قسم میخواد. سپس خداوند فرمود به عزتی، قسم به عزتم، عزت یعنی غلبه، عزت یعنی غلبه، عزیز یعنی غالب، غالب مطلق. و عزتی، سوگند به غلبه هم به عزتم، و جلالی، سوگند به جلالتم، و عظمتی، قسم به عظمتم، قسم به کبریایم، بزرگیم، تکبرم، و سلطانی، قسم به سلطه‌ام و سلطانیتم و مسلط بودنم بر همه چیز، و جبروتی، قسم به جبرم، به عالم جبری که هر چیزی در زیر جبر من است، و علوی، و قسم به علو من و بلند مرتبگی من، و ارتفاع مکانی و بالا بودن مکانم، و استوایی علی عرشی، و قسم به مستوی بودن بر عرشم، علی عرش استوا، الله علی عرش استوا، آیه قرآنی است که خداوند مستوی شد بر عرش، همراه شد و همواره شد، همکنار شد با عرش. و قدرتی علی خلقی، و سوگند به قدرتم بر خلقم. خب نتیجه این همه سوگند کرد، نتیجه چیست؟ ما خلق و خلقم اکرم علی منک، ای عقل، من نیافریدم آفریده ای را که گرامی تر باشد بر من از تو. یعنی گرامی ترین چیزی که من آفریدم عقل است.
ولا احب الیمنک و نیافریدن وجودی و مخلوقی را که محبوبتر باشد به من از تو، تو محبوبتر هست. به که اعرفو و به که اعبدو و به که اطاع. این رو میتوانیم سخن مولانا بگوییم، یا اگر ادامه هم هست بگیم به که اعرف، ای عبد، به واسطه تو من شناخته میشوم و به که اعبد، و به واسطه تو من عبودیت میشدم، چون شناخت الهی بدون عقل ممکن نیست و عبودیت الهی بدون عقل ممکن نیست، و به چه اطاع، و به واسطه تو اطاعت میشدم، به واسطه عقل اطاعت میشدم، و به چه اطاع و به چه اعطی، و به واسطه تو به کسی عطا میکنم، و به چه عاطف، و به واسطه تو دیگران رو اطاع میکنم. یعنی عطای من و عطاب من به واسه عقل است. اگر عقل نباشه عطایی وجود نداره، عطایی وجود نداره. لک الثواب و علیک العقاب، بر تو باد ثواب و پاداش و بر تو باد عقاب و عذاب. صدق الله و صدق رسول الله، خداوند و رسولش راست گفت، که در ادامهش انشاءالله در جلسه بعد در این مجلس آخر بحث می کنیم. انشاءالله که خسته نشده باشید. من کلن عربی بود، شاید ما رو خسته کرده باشد. بعد از آن دیگر عربی ندارد، انشاءالله سریع‌تر ادامه می دهیم. و سلام علیکم.